اگه مهمون خارجی داری و فقط حق انتخاب داری یه شهر ببریش برای گردش، من میگم بیارش ملایر، نه فقط به خاطر دروازه براندبورگ آلمان، بلکه به خاطر این عجایب. چه عجایبی؟ این که جاهای ارزشمند دیدنی ایران و جهان و داخل این شهر ساختن. قلعه فلک الافلاک لرستان، از برج ایفل پاریس گرفته تا کاخ خورشید مشهد، طاق بستان کرمانشاه که دقیقاً کنار دریاچه ساختن، نماد زیبای 33 پل کنار دریاچه، حافظیه شیراز و حتی میدان مانژ مسکو. چه حس خوبی داره وقتی از دروازه قرآن شیراز وارد میشی و تخت جمشید و مستقیم جلوت میبینی. حتی از پل اورست که مازندران گرفته تا اهرام ثلاثه مصر هم اینجا ساخته شده. از سردیس و یادبود مشاهیر ایران و جهان نگم که بیش از 60 عدد سردیس اینجا ساخته شده. نمونه بسیار دیدنی و زیبای تاج محل رو اینجا داریم میبینیم. حتی آرامگاه فردوسی با دقت به ریز جزئیات و اشعارش ساخته شده. آرامگاه عمر خیام، ابو علی سینا و خیلی از بزرگان دیگه اینجا. میدان زیبای مادر در خود ملایر هم دوباره در اینجا احداث شده. معبد با شکوه زیگورات، چغازنبیل رو اینجا داریم. برج قابوس که محشره و کنار باغ دولت با اون بادگیرش بنا شده. اینجا 35 تا بنای ساخته شده محشر دنیا رو میتونید تماشا کنید و 100 تا دیگه هم در دست احداثه. مساحت کل اینجا بیش از 4800 متره. هر چی که فکر کنی اینجا پیدا میشه. از دیوار چین گرفته تا آبشار نیاگارا هم ساختن.